میتونن که قیمت بیت کوین دیگه هم بالا برد توسط رئیس جمهور جدید امریکا. هر زمانی که چارت در پایین است به ما نشان میده که منطقی تر است که بالای آلت کوین ها سرمایه گذاری کنیم. یک فرصت خوب به کسایی است که میخوای از نو شروع کنه و پرنده یک دانه بی ام بی شوه. این بعد از زمان است که هر قیمت بیت کوین به $12 آمریکایی بود. بلندترین های قبلی را ببینیم یا بلندترین های قبلی که اینجا بود 73000 میتونه که آلت کوین ها همچنان رشد بکنه. 30 روز گذشته 10000 دانه بیت کوین برآمده. سلام دوستان، خدا کنه که جور و صحتمند و سر حال بوده باشین. اگر سرمایه گذار هستی یا تریدر هستی یا به هر نوع خرید فروش ارزهای دیجیتال میکنی، این ویدیو مخصوص خودت است تا اینکه بفهمی در آینده باید چی کار بکنی. امروز شاید در نقص باشی یا هم در فایده شاید باشی. ما امروز در این ویدیو درباره چیزای صحبت میکنیم که تغییر میده ارزهای دیجیتال قیمت ها رو. بیایم ما ببینیم که چه قسم شما میتونین از استفاده بکنین و چه قسم میتونین که شما پول زیادتر به جیب خود بگذارین. اینجا برای شما حرفای ناگفته را میگم که در هیچ جای نشنیدین و در مورد ازی شما باید خودتون تحقیق بکنین و ما فقط راه را براتون نشان میدم ببینین و منطقی عمل بکنین. کل شما شاید خبر باشین که آلمان بیت کوین هایی که در چند سال ذخیره کرده بود و بیت کوین هایی که از مردم کسایی که کار سیاه میکردن و کسایی که کارهای هک و چیزا میکردن پیدا کرد و اونا را جمع آوری کرد. تقریبا $2 میلیارد میشد. تمامش در ماه جولای که همین ماه گذشته است به فروش رسانده و در مقابل بلاک راک $1 میلیارد بیت کوین خرید. یعنی نصف تمام بیت کوین هایی که آلمان سودا کرده بود تمامش بلاک راک خرید. بلاک راک یکی از کمپانی‌های سرمایه گذاری است که سرمایه گذاری در هر بخش میکنه و اصلا که نگهداری میکنه تقریبا $10 تریلیون است. لری فینک که رئیس از اینجا است، اینا از افراد نیستن که بدون سنجش قدم بردارن و اینا اگر میفهمیدن که بیت کوین از 60000 میره و 40000 به 20000 به 10000 حتما اینا فروش میکردن تا اینکه بخرن، چون از ماه فوریه که امسال بود اینا شروع به خرید کردن تا به حالا و قیمت بیت کوینی که بالاتر از $60 آمریکایی بود اینا خرید زدن، تقریبا $1 میلیارد خریدن. یکی از خبرهای خوب برای خود بیت کوین است و ارزهای دیجیتال می باشه که خریدارای همچو بلاک راک داره. بلاک راک در بخش توکنایزیشن میخواد کار بکنه و تا حالا $500 میلیون زیر منیجمنت خود داره و پارتنرشپ با سکیوریتایز داره، با سرکل داره. همین USDC استیبل کوینی که شما میبینین توسط سرکل ساخته شده و امروز در اروپا آفیشلی یعنی شما میتونید استفاده کنید. USDT را در اروپا نپذیرفتن تا به حال و به شکل یک استیبل کوین که رسمی باشن نپذیرفتن، ولی USDC را قبول کردن. چرا؟ به خاطر که از سرکل است و سرکل با بلاک راک ارتباط داره. پس روز به روز دیده رسیم که دولت ها داخل ارزهای دیجیتال قوانین را اجرا کرده رسن که این قوانین با نفع ارزهای دیجیتال میباشه، چون پولای بزرگ مانند اینستیتوشن ها و کمپانی های بزرگ مثل فیدلیتی مثل بلاک راک میتونن داخل ارزهای دیجیتال شوند و هر قدر قانون شوه و هر قدر قوانین شفافتر باشه به مو اندازه بهتر از به خاطر ارزهای دیجیتال. همه ما شما میفهمین که ترامپ یکی از نامزدای ریاست جمهوری امریکا است و ایران میفهمین که سالهای قبل ترامپ ضد کریپتو بود و میگفت که اسست نیست که برای شما باور داشته باشین و میخواست که قوانین سختگیرانه‌تر را داخل ارزهای دیجیتال بره، ولی آمد NFT های خود به بازار به فروش رساند و فعلا گفته راسته که دور چهارمش به بازار آمده راسته. اینجا گفته که از من مردم خواستن که تا یک بار دیگه NFT های خود بفروشم. معاون رئیس جمهور کسی هست که بالاتر از $100,000 بیت کوین داره. امروز در انتخابات دونالد ترامپ مردم میتونه که با بیت کوین و ارزهای دیجیتال پول روان بکنه. آیا این رو میفهمیدین؟ و سوالم از شما از لطفا در کامنت برای من بنویسین که چی نظر داره، نظر شما چی هست که کدام مردم بوده؟ آیا همکارایش هست؟ آیا نفرایی که از امریکا هست؟ آیا پارتنرایش هست؟ کیا بوده که از این میخواسته که یک بار دیگه هم NFT خود بفروشه و این چیز سیگنال بوده میتونن در بازار ارزهای دیجیتال اگه ترامپ رئیس جمهور شوه و بیا NFT خود سودا بکنه. و معاون یا دستیار ترامپ که امروز بالاتر از $100,000 آمریکایی بیت کوین داره و یکی از شخصهای تاثیرگذار برای ترامپ است و میتونه که گپای داره گوش بکنه، شاید هم بتونه که یک قانون دیگه داخل بیت کوین و ارزهای دیجیتال بیاره. فکر کنم یکی از توییت‌های خود ترامپ نوشته کرده بود که امروز از بیت کوین تنها روسیه، چین بهره میبره و میخوایم که باقی مانده بیت کوین هایی که وجود داره در دنیا باید میدین امریکا باشه، یعنی ساخت امریکا باشه، در امریکا ماین شده باشه. پس قدرت هم میخواد که به طرف خود بگیره. نمو قسمی که آلمان سودا میکنه امریکا خریدارش هست و می شکل میخوایم قدرت کریپتو را همچنان به دست خود بگیره. To further secure America's future, create opportunity for young people, I will end
Joe Biden's war on crypto, and we will ensure that the future of crypto and the future of Bitcoin will be made in America. We're going to keep it right here, and a lot of it's going to be done right here in Florida. پس برای کل آشکار است که ترامپ خواهد شد رئیس جمهور امریکا و وقتی رئیس جمهور امریکا شد این اختیارش که در داخل بلاکچین از بیاید این که مردم زیاد توسط بیت کوین برای کمک کرده و همچنین از حرفای خودش که امروز سپورت میکنه یا طرفداری از ارزهای دیجیتال میکنه میتونه سیگنال باشه که ارزهای دیجیتال در آینده رشد بکنه. اما قسمی که بلاک راک، فیدلیتی و تمام اینستیتوشن‌های دیگه که داخل امریکا هستن به خرید بیت کوین دست زدن، اما قسم میتونن که قیمت بیت کوین دیگه هم بالا برد توسط رئیس جمهور جدید امریکا. و اینجا ببینید از داخل صرافی‌ها در 30 روز گذشته 10,000 دانه بیت کوین برآمده، در 7 روز گذشته 14,000 بیت کوین و در 24 ساعت گذشته 1309 دانه بیت کوین از داخل صرافی‌ها برآمده و داخل صرافی‌ها فعلا 2.45 میلیون دانه بیت کوین وجود داره. بیت کوین های حال حاضر که فعلا بالانس با ثبت نشان داده میشه و پرایس هم که قیمت است با رنگ‌های نارنجی نشان داده میشه و همون قسمی که می‌بینید موجودی داخل صرافی‌ها هی رو به کاهش است. اینا کجا میرن؟ این ارزهای دیجیتال و این بیت کوین هایی که اینجا هست در جیب کی میره؟ کسایی که میخرن، مردمی که میکشن از صرافی‌ها با والت های خود روان میکنن، کسایی که مانند بلاک راک خرید و فروش میکنن و میکشن از میلیارد دلار میخرن. این نفرایی هستن که بیت کوین ها را میخرن و میکشن از داخل صرافی‌ها نگهداری میکنن در والت های خود. و یکی از خبرهای دیگه که ایتریوم و ETF همچنان همون قسمی که بیت کوین آمده بود، همون قسم از ایتریوم میاد در 23 جولای در بازار میاد و در 23 جولای میتونن مردم خرید فروش بکنن و با مردم باعث ETF برشان داده شود. و امروز تاریخی که میبینین 21 جولای میباشه، یعنی تا 2 روز دیگه شروع میشه خرید و فروش ایتریوم به شکل رسمی و وال استریت همگی میتونن خرید و فروش بکنن بیت کوین و همراه با ETF ایتریوم و همچنین ETF سولانا در راه است. چی معنا میته که ETF های آلت کوین ها میه هر قدر حجم ایتریوم بالا بره به مو اندازه حجم آلت کوین ها بلند میره. به معنی چی است که مادر ارزهای دیجیتال که ایتریوم است و پدرش هم که بیت کوین است و زمانی که پول زیاد داخل ایتریوم میه آلت کوین ها رشد میکنه و همین قسمی که میبینین شما آلت کوین ها در آلت سیزن ما نزدیک هستیم. هر زمانی که چارت در پایین است به ما نشان میده که منطقی تر است که بالای آلت کوین ها سرمایه گذاری کنیم و هر قدر چارت بالا بره منطقی تر است که بالای بیت کوین سرمایه گذاری بکنیم. و فعلا میتونیم بگیم که آلت سیزن اساسا شروع میشه و آلت سیزن بعد از اینکه ETF ایتریوم در امریکا لانچ شد و شروع شد، بعدش میبینید که حجم بالا میره تا چند ماه پیش روی میتونه که آلت کوین ها همچنان رشد بکنه. این چارت هالوینگ است، یعنی هر 4 سال بعد یک بار به وقوع میپیونده و دستمزد ماینرها نصف میشه. در سال 2012 بیاین چک کنیم که در سال 2012 چی به وقوع پیوسته بود. این بعد از زمان است که هر قیمت بیت کوین به $12 آمریکایی بود، هالوینگ شد و قیمت پرت شد یا رو به بالا رفت تا کجا؟ تا هالوینگ بعدی. از این هالوینگ تا دیگه هالوینگ ما و شما حساب میکنیم تا هالوینگ بعدی که قیمت هر بیت کوین شد 4 سال بعدش $666 تقریبا در این رنج و بعدش از این افته که ما اینجا کم داشتیم قیمت رشد کرده و هی بالا و پایین و قیمت رساندن به $600 و بلندترین هایش هم بوده $1150 آمریکایی. بعدش که هالوینگ به وقوع میپیونده یک روند نزولی دیگه میداشته که بیت کوین تا $470-477 میره و از این پس بیت کوین شروع میکنه چند ماه بعدش رشد شروع میکنه. چقدر زمان برده؟ تقریبا 320 روز زمان برده که قیمت بتونه از $600 به $2800 آمریکایی بالا بره. و همون قسمی که بیایم ببینیم روند سعودی تا زمانی که دفعه سوم هالوینگ به وقوع میپیونده و وقتی که دوباره هالوینگ به وقوع میپیونده یعنی 3 باره قیمت هر بیت کوین میباشه $8000 تا $9000 آمریکایی بوده. اگرچه که هایش 19000 تا 20000 بوده ولی وقتی هالوینگ آمده قیمت بیت کوین تقریبا $9000 آمریکایی بوده و بعدش میبینیم که بازار باز دوباره رشد کرده و حالا 4مین بار است که هالوینگ رخ داده. اینجا 4مین بار هالوینگ است و همون قسمی که میبینین این بار
نمیفهمم کجا حد زده میتونم که قیمت چقدر میتونن رشد بکنه در 4 سال آینده. یعنی در بلند مدت ما سعودی هستیم. قیمت امروزه بیت کوین برابر است به قیمتی که 2 سال 3 سال قبل رشد داشت و از اونجا افت کرد و از اونجا همگی ناامید شدن که گفتن که بیت کوین 16000 دیگه هیچ گاه 60000 نمیشه که امروز پس دمو قیمت خود بیت کوین رسیده. جای ترس برش هنوز نیست. و همون قسمی که میبینید خریدارای زیاد وجود داره به خاطر خرید بیت کوین و همون قسم اینستیتوشن ها، بانک ها و همگی خریدار بیت کوین هستند. به نظر من در ماهای اگست یا هم سپتامبر یا هم اکتبر بتونیم که بلندترین های قبلی را ببینیم یا بلندترین های قبلی که اینجا بود 73000 بتونیم میره رو بالا بشکنانیم و قیمت های را بریم به طرف 80000 و همچنان بریم به طرف 100000 که برای بیت کوین ناممکن نیست. انشالله شما را میبینم تا ماه سپتامبر و اکتبر و هر چیزی که میبینید نظر شخصی خودم است و هیچ مبنای ذکر خرید و فروش قرارش ندید. اگر شما صرافی ارزهای دیجیتال ندارین لینک صرافی بایننس در پایین است، میتونید با 30% تخفیف ثبت نام بکنید. یعنی هر تریدی که میکنید 30% تخفیف میده و تا سال 2025 از این تاریخ به بعد هر ماه یک BNB به کسایی میده که راجستر بکنه و ترید بکنه با لینک ما، لینکی که اینجا برای شما ما قرار داده میشه. و اگر در بعضی کشورها کار نمیته صرافی بایننس فیوچرزش، شما میتونید از صرافی بینگکس استفاده کنید. اونم همچنان لینکش در پایین است. یک فرصت خوب به کسایی است که میخواد از نو شروع کنه و برنده یک دونه BNB شوه. و اگر شما نویاد هستین و هیچ چیزی نمیفهمین داخل پلیلیست 0 تا 100 شوین. شما نشکن در اینجا سنو 016 خودش میاد برای شما پلیلیست 0 تا 100. بیاین از ویدیوی اول تا با ویدیوی آخر ببینید تا اینکه از 0 تا 100 یاد بگیرین که چگونه شما کار با کریپتو آغاز بکنید. اگر کدام مشکلات در مورد صرافی‌ها دارین ما پلیلیست مخصوص به خاطر صرافی‌ها داریم که شما میتونین پیداش بکنید. اینجا در مورد صرافی بایننس است که برای شما گفتیم صرافی بایننس 0 تا 100 و اینجا هم صرافی های ارزهای دیجیتال. شما اگر ثبت نام نمیتونین، شما اگر مشکل احراز هویت دارین، برای شما پیشنهاد میکنم قبل از اینکه ثبت نام بکنین اینجا ویدیو را ببینید تا اینکه بفهمین چگونه ثبت نام میشه تا اینکه وقت شما ضایع نشه. و به خاطر الگوریتم یوتیوب لطفا لایک بکنید و با دوستانتون شریک بسازید. تشکر از همه شما. ان شاء الله که همیشه وقت پرسود و سرفراز